شرمنده ام که به دور تو دیوار میکشم. تو در آغوش منی و من سیگار میکشم. در بستر منی و من در فکر دیگری که هرچه میکشم من از افکار میکشم. یک فصل مانده به آبان و یک لحظه مانده به صبح، نقش شرافت خود را اسفبار میکشم. در بطن این حقایق خاموش دلستیز، در متن همه ها به تو قدار میکشم. شرمنده ام که تو تنها و من دو تن، از فکر اوست که نخ به نخ سیگار میکشم. دستم درون موی تو میچرخد و ولی رعیت جاذبه‌ات را به دربار میکشم.